نوروز فرخنده را همگان انتظار و بس مشتاق بودند، خاصه کودکان و جوانان ما و هر یکی از مهر و محبت خیش به این عید تحفه آماده می ساخت. مرحمت دوستان عزیز، بیایید به تماشای آن تحفه عالی جنابی که خوانندگان مکتب میانه رقم ششم شهر خروغ که تحت سروری معلمه‌شان رمزیه سامیدینова به شاگون بهار پیشکش نمودند. السلام علیکم مهمانان گرامی قدر، اجازه دهید ما شمایان رو و کل مردم بدخشان رو به مناسبت عید نوروز دلافروز تبریک و تهنیت گفته برای شما در سال نو سلامتی بر دوام دل بیغم از درگاه خداوند عالم ها می طلبیم. بگذار در سال نو در تمام جمهوری تاجیکستان صلح امانی در همه خانه ها مثل گل های بهار شکوفان باشد و مردم بدخشان که از قدیم مردم شرفمند در سال نو بگذار و کودکان خود را در آغوش گرفته خوش و خرسندانه زندگی دواندند، چنان که این پیر بدخشان زمین شاناسر خسرو گفته است: درازه عمر در دنیای فانی، نگاه کن خوی خلق و زندگانی، به هر کار سری رشته نگه دار، اینا یک بارگی از دست مگذار. اجازت دهید برنامه نوروزی را به شمایان پیشکش نمایم. نوروز عالم آراست، عیدی خجسته ماست، آزادته و برناست، صبحی صفای نوروز. استادان و مهمانان محترم، باز هم فصل بهار و سرزمین کستان ما تشریف آورد. ما بدخشانیان این فصل را خیلی هم دوست می‌داریم، زیرا که در این فصل ما فیروزترین عید باستانی نوروز را جشن می‌گیریم. هر سال آن را با آرزوی امیدی نو و نو پیشواز می‌گیریم و تمنای آن را می‌کنیم که زندگی ما بهتر گردد و صلح امانی پایدار گردد. بدخشان درد و داغ خط را نبینم، خزانی باغ و داغ خط را نبینم، همی خواهم تو باشی در بلندی، کمی خیره چرا خط را نبینم. کنم نوروزیم، کنم نوروزیم، کنم نوروزیم، کنم نوروزیم، بوار ارسالم کنم نوروزیم، کنم بوار ارسالم کنم نوروزیم، کنم کنم نوروزیم، کنم نوروزیم، کنم نوروزیم، کنم نوروزیم، بوارم دیر گلستان نوروز سود فرنکن، هر جای تفید مسلمان شکر خدا فرنکن، کنم نوروزیم. امروز بهار آمد، با خنده نگار آمد، وی از پی کار آمد، نوروز مبارک بود، پیروز مبارک بود. شادی بدمد بر جان از بوی گل و ریحان، هر کس بشنود خندان نوروزی مبارک باد، پیروز مبارک. بر کشوری آبادی بر دیده ایجادی آور بس شادی است. نوروز مبارک باد، پیروز مبارک بود. نوروز روان بخشد، صد تا بتوان بخشد، بر پیر و جوان بخشد نوروز. نوروز مبارک باد، پیروز مبارک بود. براغ دلی جوشان در باغ ازارستان، رویت چه خوش ای یاران، روز مبارک باد، پیروز مبارک. باغ چمن سبززاد، کو سخت پخته لال زاد، کویت سارا گلزاد، باید در پامیر بهار. نور کنم که شب صدا، بلبلان خوشنوا و معشر کنه ندا، و در پامیر بهار.
اول میخواهم کل مردم بدخشان رو با این عید سعید نوروز عالم افروز تبریک و تهنیت گفته از درگاه خداوند تبارک و تعالی آسایشتی روزگار و زندگی خوش خرسندانه می طلبم. چنانه که ناصر خسرو گفته است: به یادی حق تعالی باش خوشنود که خوشنودی رضا حاصل کند زود. مبر برکت اسد گر مالدار است که تو در رنجی و ای شادکام است. بگذار هر روزتان نوروز بود. Editor.